سلام خدمت دوستان عزیز، بریم سراغ ادامه پروژهمون. بچه تو ادامه پروژهمون قراره که بریم سراغ API. ما برای گرفتن در حقیقت اطلاعات بازی ها از یه API استفاده میکنیم به نام rug.io rawg.io. بچه ما قرار از API این استفاده بکنیم که اطلاعات بازی ها رو بگیریم. این بالا سمت راست قسمت API داره، اینو میزنید. خب API چیز خاصی نداره، تو جلوتر بهتون میگم. فقط اینکه بچه ها یه دونه API کی حتما باید بگیرید، خب، و ازش استفاده بکنیم. این فقط اینجا نیا کنه، آدرسش هم گفته. این آدرسی که ما میزنیمه، آدرس ها رو اگه دقت بکنید، خب API کی مون داره. بعد تاریخ باید بهش بدیم، مثلا بگیم که بازی های از سال فلان تا سال فلان. مثلا تو اینجوری هم میتونیم ریکوست بدیم، یه مثلا بازی 2 ساله یه سال هرچی مشخص میکنه، بازی های اون بازه رو به ما میده، محبوب تریناشون رو. حالا اینو بهتون میگم چجوری درستش بکنید. الان برای ثبت نامش هم با ایمیل و پسورد میتونید ثبت نام بکنید. من یه دو ثبت نام بکنم الان. خب من ثبت نام انجام دادم، میام تو قسمت API، get API key رو میزنم. خب بیام اینجا، با ایمیلتون خیلی راحت میتونید ثبت نام بکنید. یه اسمی برای خودتون انتخاب بکنید. خب یه اسم گذاشتم، یه آدرس سایت هم اینجوری بدید. اینم سابمیت، اینو میگید پر کنید. سم همجوری لکی بنویسید و سابمیت. خب اینترویو ولید یورل جان. ببینم اینو قبول میکنه. بازم قبول نکرد. خب بچه آدرس رو باید به صورت کامل بنویسید. من حواسم نبود. آدرس رو که کامل بنویسید یه همچین چیزی بهتون میده، همچین API بهتون میده. خب من اینو کپی میکنم، میام تو پروژه‌ام که بریم API مون رو کانفیگ بکنیم. یه دونه داخل سورس هم بچه ها یه دونه فایل درست میکنم به نام api.js. خب من API کیم رو اینجا کپی میکنم داشته باشمش. خب میزم const base underline url، این میشه url پایه‌مون بچه ها، که میشه از اینجا میتونید کپی کنید. توی کجا بود ایناش؟ API این میشه بیس یورلتون. خب اینو کپی میکنم میذارم اینجا. خب حالا بریم سراغ چیز. من بچه ها بعد دو تا تاریخ بهش بدم، یه شروع یه پایان. خب دستی این کارو نمی کنم. خب میخوام یک حرکتی بزنم، میخوام به صورت داینامیک باشه، یعنی خودکار خودش تاریخ مثلا امسال در بیاره به سال قبلو. خب یعنی خودکار این کار بکنه. پس اینجا می نویسم getting the میسم current date، یعنی میخوام تاریخ اون لحظه، هر وقت این اپلیکیشن رام میشه تاریخ همون روز رو در بیاره. خب بعد یه جوری بچه ها ماه و سال و روز مثلا الان در بیاریم، بعد بریم سراغ بقیهش. خب میزنیم اینجا const get current month بسرویس و یه رو فانکشن. خب میگم const ما مساویس با از دیت استفاده میکنم. خب در ادامهش میزنم get month. خب بچه این عددی که به شما میده باید یه دونه زیادش بکنید تا درست باشه. خب یعنی مثلا تو پروژه 11 باشید به شما 10 برمیگردن، برای همین یه دونه زیاد بکنم. حالا این نکته میگم، اگر اون ماهی که به من برگردونده
کوچیکتر از 10 بود، من یه دونه صفر قبلش اضافه میکنم. return یه بکتیک میذارم، یه صفر. خب اگه اینجوری بود، خب اگرم نبود خدا همون رو ریترن میکنم. اوکی خب این از این برای ما. روزم بعد در بیاریم current day رو، همین رو کپی میکنم، اینو میکنم day. ببخشید کل اینو کپی میکنم، get current day، این درسته، این هم میشه get date. بعد بکنم پلاس وان رو نمیخواد اگه اشتباه نکنم، اینجا هم باز میگم اینم میکنم day، میگم اگر day کوچیک‌تر از 10 بود همون کارو بکن، اگه نبودم که ریترنش بکن به من برگردونه. خب سال رو چجوری به دست بیاریم؟ سال خیلی ساده تره بچه، میریسم const current year مساییست با new date get full year get چینجو شد get full year. خب اینم از اینم سال. حالا اینا رو باید بزنم کنار هم دیگه، یه تاریخ ازش درست کنم. من سه تا یه بذار تاریخ الان درست کنم، میگم که const current month مساویس با get current month. خب const current day مساویس با get current current day. خب بعد حالا تاریخ الان چی میشه؟ const current date مساویس با یه بکتیک میذارم، اول سالو میذارم، خب بعد یه خط فاصله یه داش، بعد ماهو میذارم، خب دوباره یه خط فاصله و روزو میذارم. این میشه تاریخی که الان داخلش هستیم. اگر بخوام چکش کنیم یه کنسول لاگ میذارم، کنسول دات لاگ current date، یه چکش بکنیم اینو نود src api.js اگه اشتباه نکنم، نگاه کنید این شو تاریخی که الان هستیم 12/3/2021. بالا بعد یه دونه درست کنیم برای مثلا پارسال یا سال بعد. خب اینو پاک میکنم، میسم const last current last date مثلا مساویس با همین رو کپی میکنم، این میشه منهای یک. یه دارم درست میکنم const next یه اینم بکنیم یه یه قشنگ تره. این همیشه به اضافه یک سال بعد پارسال. خب حالا بریم چی رو درست کنیم بچه ها؟ بریم اینو درست کنیم، یا کنید دو تا تاریخ توش داره. خب از اینجاش کپی میکنم تا دیتش رو میارم. خب اسمش چی بذاریم؟ const popular games مساویس با games your API key.
اینو بذار یه وریبل اینجا تعریف کنم، const API کی مساویه این. خب فقط اینو بذار داخل این، حالا اینو میارم اینجا استفاده میکنم، یور API کی اینو پاک میکنم، اینو میذارم اینجا. خب بعد از دیت هم چی باید بذارم؟ مثلا میگیم از پارسال تا امسال، مثلا اینجوری. خب میگیم از پارسال تا امسال، پس اینجا میگم که last year. خب یه دونه ویرگور current date، میگم تمام بازی محبوب رو از پارسال تا امسال من بده. بذارم درست نوشتم games، علامت سال کی رو نوشتم، اوکی اینم درسته. خب پارامتر بعدی رو میدیم، پارامتر میدیم شو مثلا ترتیبش چجوری باشه، اوردرینگ، اوردرینگ ترتیبش به چه صورت باشه. بذار ببینم اینا چجوری بود، این واسه پلتفرم داده بچه ها، یه لحظه بذار من برم اینا یه جا دیگه باید بیارم، یه لحظه. خیلی خب اوردرینگ میگم بر اساس ریتش، داش ریتینگ بذار اینو ببندم یه در جابات شه، اوردرینگ داش ریتینگ اند پیج آندرلاین سایز مساوی 10، یعنی تو هر صفحه 10 تا بازی من میخوام. خب بعدش هم چیکار باید بکنیم؟ میام اینجا اولش میشم اکسپورت کانست پاپیولار، پاپیولار گیمز یو آر ال سایز با یارو فانکشن. خب یه بکتیک میذارم، بیس یو آر ال، بعد در ادامهش اون آدرس رو میذارم پاپیولار گیمز. میگم اینو از این فایل جی اس اینو برای من خروجی بده که میشه آدرس کاملی که من قراره بهش ای پی آی بزنم. خب فقط یه مسئله، یه دونه اسلش اینجا فکر کنم میخواد، چون آره یه اسلش بین این دوتا هستش، یه اسلش اینجا بذارید، اینم از این، اینم از این. خب یه چکش بکنیم کنسول دات لاک پاپیولار ببینیم چی به ما میده. اکسپورت رو فعلا برمیدارم خب چون میخوام تستش کنم. خب اجراش کن. خب شد این بچه اسلش گیمز کلیدمون دیتمون و درست. خیلی عالی. خب اینو پاک کنم، این هم از این هم از API این بچه ها که قرار جلوتر توی پروژه هم مرتبا از این API استفاده کنیم برای ریکوست دادن و گرفتن اطلاعات بازیمون. بریم بیام ادامه شوش جلسه بعدیم.